امنیت اطراف تامین است؟ بله تامین است. حلیمه برای گذراندن این عملیات آماده ای؟ این کار با تو موافق نیست. آماده ام رفیق سردار. کاری داره رو خوش ندارم. بگذار گفتی تو شود. بچه ها آماده باشید، سر میکنیم. احتمال گروگان دارن، چنین معلومات داریم. به معنای در برابر خشکتر هم میسوزد کار نمیکنیم. با دقت باید باشیم. همه امکانات ها را استفاده باید باشیم. آماده ایم سردار. درایید گفتید میدارید. خوب برادران، نباشد سر میکنیم. بیشرف ها می آیند. سلاح را از او دور نکن. یخدان را کش. آماده باشید سر میکنیم. با پیش. بمب گازی پرتافتن. گنیدار پرتاب. گیر. کاش که سرکمیسریگی اینجور می بود. در رو کشوید پلیس. خودتون کشوید افلاس ها. کمی درایت سرانی تروریستان. گذر. نقاب دارم. عقاب آماده نشستن است. تیم وارد بشود. آماده. عقاب برای از تریزا در آمدن پرواز میکن. چرخانی کنید دهیش و بیش بپرانم. در آمدیم. سلاحت را پرتو. پرتو. سلاحت رو پرتو. پرتو وگرنه سرت رو با تیر پیر میکنم. پرتو. تسلیم. بازونو. دست ها به بالا. شد. دستات رو پسی سر کن. وضعیت چگونه است؟ عملیات تمام شد رفیق سردار. گروگان دارند؟ بله رفیق سردار تحت نظارت. حاضر همه‌تان با آسمان میپرید. چی شد بچه ها؟ این که باشه چی؟ من میبینم.
یونجا نجیب تقا کدام شمال ها آورد؟ خوش آمدی؟ کنی گذر گذر یونجا دختری خولاد؟ چرا نگفتی نجیب؟ بله ما از این خبر نداشتیم. زنک خیلی وقت شد که من هم یونجا رو ندیدم. دیروز خاله سونیا و یزنم زنگ زدن. یونجا میاد گفتند اما من فراموش کردم که به تو رسانم. یعنی آمدنش رو میدونستی؟ چرا خبرمون ندادی؟ یک آمادگی خوب میدیدیم. نه نه هیچ گپ نه. خوش یونجا احوالت چیه؟ با چیکار مشغولی؟ تو در انقره نبودی؟ وای 3 سال پیش بود نجیب تقا. آخرین مرتبه در انقره دیده بودیم همدیگر رو. آن وقت در دانشگاه میخوندم. خاله سونیا چه حال دارد؟ بد نه کار میکنن در یازگرد. همون کار. پول نفقه یزنم کافی است؟ آوازش در تلفن غمگین مینمود. بله سال گذشته سکته دل شد از همان باز خانشین. من دانشگاه رو ختم کردم. 3 سال شد که در شرکت به کار در آمدم. شعبه آن شرکت رو در استانبول میکشویند و مرا با دوستانم برای زمینه گذاری به اینجا فرستادند. مادرت یکچند سپارش داده بود برای تکمیل دادن اختصاص. تو باید به نزد ما می اومدی. بله نجیب تقا متخصصی که میایم در بخش داروسازی. دارو؟ بله نجیب تقا مخصوصا برای کشوده شدن ذهن حافظه و تفکر جوانان سودا میکنیم. یعنی چون ویتامین؟ به همین مانند. گفتم شما رو یک خبر گیرم در است باشد. به مهمانخانه رفتنی بودم. مهمانخانه؟ چه مهمانخانه؟ خاله سونیا و یزنم تو رو به من سپارش دادن. تو چی مهمانخانه میگویی؟ همینجا میمونی. خانه هست. مهمانخانه چی در کار؟ نه شما رو ناراحت کردن نمیخوام. فقط خواستم یک خبرتون گیرم تمام. نه نمیشه دخترم. خیلی ممکن نیست. شکر خدا در خانه جای هست. اوه دیر کردم. شب صحبت میکنیم. خیر نجیب تقا. خیر میدش. خیر من رفتم. تو الپرین هستی؟ تو باشی نوربانو؟ بچه ها زود باشید که دیر نمونیم. من هم باید برایم. تو استراحت نمی کنی؟ افسوس کار انتظار است. همراه برایم چی؟ مایلش بیده سزر از آدمی ما یگان خبر هست؟ بله سردار اما در جایش. خب نمیدانم اکا. کنی رفته بین. روز بخیر. ما شرکت داروزنی آمدیم. تشکر برادر. ما کسی را دعوت نکردیم. ضرورت نداریم. از باشندگان بینا شکایت است. از حکومت ناحیه فرستادند. اگر به دارو کردن اجازت ندهید به ماموریت شکایت می نویسیم. سردار در اینجا ما حشرات و پشرات نداریم. باشندگان بینا هم فکر نیستند. اگر به دارو کردن اجازت ندهید وضعیت را به ساختارهای لازمی می رسانم. که شکایت کردن؟ این را گفته نمی توانیم. ما شرکتیم. شکایت را حکومت می گیرد. ما کار میکنیم. به این هم همه بینا را دارو میکنیم. معلوم که حشرات از اینجا به تمام بینا پهن میشوند. از این رو از اینجا سر باید کنیم. کارمون تنها نیم ساعت است. توصیه میدیم که نیم ساعت در بیرون باشید. نمی شود. این کارخانه است. نمی برایم. برادر داروهای ما بسیار تاثیرناک است. در وقتی دارو کردن حتی ما نقاب میپوشیم. ممکن نیست برادرم. پس شما این را پوشید. این
این چی باشد؟ شد؟ شد بیاید بچه ها سر میکنیم. اکنون کاری اصلی همون را سر میکنیم. تونج نقاب ها رو سختتر کشیم چی؟ لازم نیست. تا آنها به هوش آمدن همه کارهای ما رو حل میکنیم. پول هست. درس یکمتون چیست؟ جغرافیا. لیکن آزادیم. معلممون بیمار است. پس بیا کمی در قهوه خونه نشینیم، صحبت میکنیم. رفتیم نوربانو، رفتیم. در زیر نقاب زهر گذاشتند. چقدر دزدیدند؟ تقریبا 630,000 لیره. شما اینقدر پول رو برای چی در بانک نمونده در کاسه مخصوص جای کردید؟ آخر پول رو نو از بانک گرفته بودم، پرداخت باید کنم، برای همین. شما گرسل افشین نیستید مگر؟ بله سردارم. قبلا شناس شده بودیم؟ نه سردار. سردارم ببخشید. نیازی میگوید که در زیر نقاب زهر گذاشتند. نیازی؟ وضعیت چگونه است؟ حیله کردن سردار. برای بیهوش کردنشان درون نقاب ها زهر جو کردن. معلومات مختصر بعد از کارهای لابراتوری. یعنی برای بیهوش کردن دارو استفاده بردن؟ بله سردار. سردارم این شخص هم شبهناک می نماید. هم فکرم. بین همین شخص رو در کجا دیدم اما نمیدونم در کجا. پول دزدیده شده هم کم نیست. غارتگران را برای استراحت به برزیل نرفته دستگیر باید کرد. غارتگران هم استراحت میکنن. زود باشید برای کار. برای کار. تشکر. در حقیقت این دارو برای ذهن است. بله، برای تیاری امتحان‌ها و مخصوصاً برای دانشگاه خیلی خوب است. من هم گیرم ممکن؟ البته، لیکن ذهن تو به این هم خوب است، به دارو احتیاج نداری. مایلش، لیکن میخوام ذهنم خوبتر شود. در اصل این دارو برای طلبه های کن ذهن است. در اول این داروها رو برای سنجش به همسنفانت میدهم. تو یک همسنفانت رو اهمیت ده، شاید در بین آنها طلبه های باشند که خوندن نخواهند. البته هست. بسیاریشون از درس ها نفرت دارند. من رو شناس نمی کنی؟ درو. سردارم در خصوص جبریده گفتگو گذراندم. نتیجه؟ درباره گرسل افشین معلوماتی به دست آوردیم که به کارهای قلابی دست میزده است. لیکن با سبب اثبات نگشتن دلیل ها آزاد شده است. پول میفروخته است. بله. معلوم شد که چگونه در دست پول کلان دارد. بله سردارم.
ولی کرایه تشویش زیاد هم نیستند. باشد. کار ما خارجگران را یافتن است. اگر در حقیقت او غیر قانونی پول کند پس این کار اضافی ما خواهد شد. یعنی سردار ما برای یک جنایتکار دیگر را میجوییم. آخر معلوم که دزد را قرقچی زده است. یگید هر یک چیز اصول و وقت دارد. گمانبر به ما باور کرده از ما کمک میپرسد و ما باید کار ما را انجام دهیم. آید این شخص در دست دلیل نداریم. تو این را میفهمی یا نه؟ فهمیدی؟ از روی سندها شرکت داروسازی را گفتگو کردیم سردارم، ولی معلوم که چنین شرکت وجود ندارد. میبود حیران میشدم. نقلیاتی که تخمین کرده بودیم در کنج پرتافته شده است سردارم. دزدی بوده است. یک هفته قبل دزدیدند. در جای کار گرسل افشین ویدیو کامرای امنیتی هستند؟ ثبت ها را دیدید؟ بله سردارم. وقتی حادثه ثبت شده است. شناسنامه ها را سنجش داریم. آوازه ها و معلومات ها را دیده بروید. لازم شود با ممدوح بخورید. خبرها را دیده بروید. سنجید. اطاعت سردارم. خاموش است. نخواد که جناب ممدوح حالا هم خواب باشد. این توی جورا جان؟ مگر این دوستی ما در مسجد کار میکند؟ شوخی نکن. درون درو. برادران جهاز خانه را دوست نمیدارند مگر؟ بیا دوستم. تشکر. بار سردارم گفت پسرم استخبار و زنگی زدند. در هر حالت در 15 ثانیه جای رو با شرطی دوباره برنگشتن باید ترک کند. در این شرط خانه هم داخل است. همین جای خوب بس است. مگر ما هم پلیس نیستیم؟ با این اهمیت نده. با چه خاطر آمدی؟ تو که اسمیت را دوست میداری. انشاءالله چای داری؟ از همه چیزی قیمت خانه همین. یه چای میشود مگر؟ جورا جان چای غذای ماست. اسمن چای مانم. زود باش. چی حال داره کیروس؟ خدا رو شکر. دشواری های زیادی را سرگذرانیدی. با کمک شما خدا از شما راضی باشد. استغفرالله. وظیفه من حفظ و دستگیری کردن. مرحمت اکای نجیب. تشکر کیروس. بر روح گذشتگان دعا گو. شایان مقبول است. مندرس شهید شده است، نمرده است. او از ما زنده تر. او بین ماست. خدا میداند حاضر رو در دریای رحمت شنا دارد. نجیب گلچخند را از تفتم گرفتم میخوایی؟ نمیخوام زنک. تشکر. سلام با همه. خوش آمدی رعنا خوش جان. باشید. خوش آمدی آمدی رعنا جان. مرحمت. تشکر.
наҷиб сардор гурселафшинро ғорат карданд. аз кӣ фаҳмидӣ? аз темур? не аз рӯзноманигорҳо бояд тарсид. бояд тарсид. корҳое ки бо озан кард фаромӯш макун. ту чӣ гуна аз ин кор хабардор шудӣ? наҷиб сардор ин сирри вазифа. гурселафшинро мешиносӣ? чӣ хел нашиносам? дар борааш 3 хабар чоп карда будам. қаллоб буд. буд лекин ҳозир сохтораш дигар шудааст. тоба кадом сохтор? овозаҳо гуногунанд, лекин кирос, барои раъно чой биёр то каме ғайбат кунем. кани биё ту ба ин тараф. ҳамаш дар ин ҷо. медонам ба болои ин қадар корат боз инҳо кор аст. ҷураҷон, ту намедонӣ ки ман чун пуле дар байни шӯъбаи ёрӣ ва шӯъбаи истихборотиам. кор майдаю калонӣ надорад. гапу кори ту бароям як муаммо аст. хабратро пешакӣ кандай? ҷураҷон, нагуфтам ки ин суханро дигар зикр макун. ташнаи марг шудаӣ? қабри туро ҳам канем? ҳаминро мехоҳӣ? бесоҳиб ва ятим шудани писаратро мехоҳӣ ту? зуд рав. оиди он шахсҳо ба ту хабар медиҳам. маро пеш мекунӣ? бале, маъқул нашуд? дигар ин ду калимаро нашунавам. пас аз ихтирои телефон якҷоне ҳама ҷо гӯши худро дорад. фаҳмидӣ? ту чӣ гуфтан мехоҳӣ, ҷураҷон? маро ба гап надарор. не, ҷураҷон, гап зан. медонӣ ки ду моҳ боз телефони туро гӯш мекунанд. ки гӯш мекунад? чӣ ту фикр мекунӣ ки инро ман ба ту мегӯям? ин ҳаст кӯ? ин даст буда танҳо як телефон нест, микрофон ҳам ҳаст. танҳо суханҳои телефонат не, хоҳанд ҳар сониятро гӯш мекунанд. равакнун. ҳоло чӣ? ин суханҳоямро намешунаванд? то вақте ки ин дар наздам ҳаст, наметавонанд. марҳамат. фармоишатон. иштиҳои то. ин маълумотҳоро худат ёфтӣ? бале. бо ман монад майнаш? бале, нусхаи дигараш дар компютерам ҳаст. яъне ин дуздӣ нақшаи пешакӣ кашида шуда? бале, ин шахс худашро ғорат кардааст. аз ин рӯй ҷабрдида ҳисоб намешавад. чӣ гуфтан мехоҳӣ? яъне ҳамаи нақша буд. ҳамаи ғоратҳо, ғоратгарон ҳам. хуб, пас чаро ин корро карданд? онҳо махсус ин корро карданд. вагарна ин тоифа одамон полисро бинанд мегурезанд. рафиқ сардор, гурсел ба монанди як рӯбоҳ аст. ин шахс ба ҳар як ифлоси даст мезанад ва аз додгоҳ беҷазо раҳо ёфтааст. ҳозир қаллобӣ накунад ҳам кори муфт дар даст дорад. чӣ кор? ҳозир кӯнҳои зери замин чӣ қадар фоида медиҳанд? аҷоиб, чизи зур. ман парвоз кардам. баъд чӣ шуд? баъд напурс. баъд аз ба даҳон партофтан, бовар кун, аҷоибот буд. муаллима омад. чӣ кор кунем? ҷавоб диҳед, инҳо чистанд? чиро мегӯяд муаллима? шумо медонед. муаллима, мо ҳеҷ чиз намедонем. дарсҳоятонро кушоед, зуд кушоед. муаллима, дар дастам уни чиз нест. гӯш кун, зуд кушо. ҳатто директор ҳам биёяд дастамро кушода наметавонад. беодоб, туро ҷазо медиҳам. диҳед муаллима, диҳед, хуб мешавад. дастатро кушо гуфтам. марҳамат муаллима, марҳамат. инҳо чистанд? витамин муаллима, зеҳнро мекушояд барои имтиҳонҳо. имтиҳони гузашта душвор буд муаллима. аз ин сабаб тақвият додан лозим. ана барои ҳамин. аз куҷо гирифтед? аз дорухона. муаллима, чӣ мегӯӣ нурбону? муаллима, он витаминҳоро аз куҷо гирифтанашонро медонам. гиред дӯстонам, гиред. ин барои санҷиш аст. яъне ки бепул? албатта, маъқул мешавад ва шумо девонавор дӯсташ медоред. метавонед ҳама вақт аз ман гиред. аммо туро аз куҷо меёбем? ғам нахӯред, ман шуморо меёбам. ба даҳонат партов. мебини дунёят чӣ хел мешавад.
یا خدایا در همین جا بود آخر. دخترم تو با من بازی کرده ایستادی؟ نه معلمه، برای چی باز کنم؟ ممکن در باغچه قفا باشند. الو یک قسمی معلومات های درخواستی را یافتم. این قدر تیز جیره جان؟ گبرو کم کن. در کجایی؟ به شعبه آمدم. الو الو حیران میمانی به کارش. خوب گفته تلفن را خاموش میکنه. در وی باز وا میخوریم. خداحافظ گفتنی گپ نیست. عجیب است. عادت سالهای اکادمی. انسان عوض نمیشده است. اوه سرم چرخ زد. دارو تاثیر کرده است از حاضر پرواز میکنی. دلم به حضور شد. بچه ها کنیه رو به حاجت خانه برید. غم نخورید. حاضر همش میگذرد. ها انا در اینجا. نوربانو گیرین را چیزهایی یافتم در همین جا. آخر ایست یک چاینوش بعد میروی؟ جورا جان باید برایم. اقلا 2 ثانیه است. خوش چی شد؟ چی یافتی؟ چیکار کردی؟ گفتم که همه چیز نوشته شده است. یکی از غارتگران رو یافته توانستیم. نامش تونچ اولوچ. معلومات‌های لازمه هست. باید روم. خیر. خداحافظی هم کرده نمیتواند. رفیق سرکمیسر خوش آمدی حلیمه. یعنی جیانی سردار نجیبی؟ بله آیا او از این کارت خبر دارد؟ البته. سردار نجیب را چند وقت پیش تهمت کرده بودند، لیکن او یکی از والدین‌های دوست داشته و اعتمادناکمان است. مادامی که او خبردار است. البته معلمه، این برای طلبگان داروی یاری رسان است. یک دانه نمونه گیرم. افسوس معلمه، در دستم دیگر نمانده است. عذر. شما غم نخورید. وی در ترکیبش ویتامین B12 دارد که ذهن را با قوت میکند و تماما بی‌ضرر. میفهمم گوشو خانم. بله دختری خاله‌ام است. شما از کارهای کرده او خبر دارید؟ کدام کارها؟ در مکتب ما به خوانندگان یک نوع ویتامین ها میدهد. میفروشد یا میدهد، من این را دقیق نمیدونم. من میدونم گوشو خانم که در شرکت داروسازی کار میکند. به فکرم در استانبول شوبک شدنی هستند. شاید و مقصد شناسایی آمده باشد. یعنی شما از این کار خبردار هستید؟ ما خواطر نشویم. کمی شبهه کردم از این خاطر. با خبرم، لیکن از تقسیم کنی به طلبگان بیخبرم. تنها از کار داروسازیشان خبردار هستم. به شما باوری دارم. سلامت باشید. رفتیم دخترم. یالا کاری آنجا دشوار. ولی اگید سردارم نشانه یکی از غارتگران را یافتیم. اجازه کافتن را گرفتیم. برای خبر دادن آمدم. خوب میبینیم اینجا بازی هست. چطور سردارم؟ بین دزدان و جبردیدگان کدام مناسبتی است؟ برای چی باشد؟ زود شخصی گمانبر رو گرفته بیارید. میبینیم که او است یا نه. اطاعت سردارم. سردارم چی میخوای؟ حلیمه نیز بیاید. برای چی؟ در آنجا زن هم هست؟ نه سردارم، حلیمه در اینجا زیغ می شود و کمی حرکت کردن می خواهد. چه حرکت؟ چی ما فیلم برداری میکنیم؟ این هم درست. مایلش سردارم. مایلش روید، اما او را احتیاط کن. در زیر نظارت خودت باشد. یک طور مویش کم شود از تو میپرسم. خواطر نشوید سردارم. روید. بوی جگری سوخته می آید. بوی جگری سوخته عاشق.
سردار امروز کار رو سر کردم. به چند جوان دادی؟ با 47 نفر. خیلی خوب. از حاضر عادت نکنند بعد دشوار می شود. مسئله دیگر چی؟ در مسئله امنیت پروا نکنید. نجیب تقا به من باوری دارند. خیش بودنم کار رو آسان کرد. آفرین. برای همین به تو 2 برابر می دیم. با دقت باش. پروا نکنید سردار. گویده که دیروزه نیستم. لیکن کار خیلی خفناک است. احتیاط کن. با بچه ها معقول شد؟ بچه ها عادت میکنند و از پسم دویده میگردند. خوب گوشک را خاموش میکنند. همه وقت به من زنگ زن. آدمی تو منم شناسم. چی؟ تگرو نکن. خوب. بچه ها امنیت اطراف تامین است. تامین است سردار. پس سر میکنه. حلیمه همیشه از پسی من میایی. البته رفیق سرکمیسر. پس رفتیم. پلیس در رو کشا. رفیق سرکمیسر از درون آواز می آید. گویا به طرف قفا می دود. چه شنیدی؟ شب خونالشی کودکان رو گوش کرده عادت کردم. بچه ها شما اینجا باشید. ایست پلیس. رفیق سرکمیسر شما روید. ما یک گروهیم. همراه می رویم. زودتر زودتر. به دقت گروه ها شخصی شپناک از کوچه قفا گریخته ایستاده است. ایست پلیس. اگر حالا هم گریختن خواهی زود بگو. به کجایت پرانم. کنی بزانوشین. زودتر دستت را پسی سر کن. بعد همین خواب کن. زودتر. بعد همین خواب کن. من یگان گناه ندارم. هیچ کار نکردم. پس برای چی گریختی؟ برای چی؟ از قفای تو نیز آدمی سیلادار دعوت تو نیز میگریختی. پلیس گفته داد زند هم؟ از کجا دانم که تو پلیس هستی؟ هر کس پلیس هم گفته داد زند او را پلیس شماریم. پس این چیست؟ شاید برای همین گریخته باشه ها؟ گپ زن. چی شد؟ یا تا حال با پلیس بودنمان باور نداری؟ اما من به دزدی و جنایتکاری تو کاملا باوری دارم. بله شرکت را غارت نمودیم. وقت خیلی مساعد است. در این حجره هیچ کس دروغ نمیگویم. دیگران هم شریکند. کارجان و مته حاضر در کجایند؟ نمیدانم. چه خیل نمیدانی؟ از روی نقشه همین لحظه ها واخوردنم لازم بود. از سبب نرفتنم جای را باید ترک کرده باشم، چون که طبق مصلحت ها تنها 5 دقیقه انتظار می شدیم. نیم ساعت پیش اونجا را ترک کردم. سراغه را اینجا نویس. نویس. حلیمه یک گروه رو روان کنید.
چی به دهانتان آب گرفتید؟ خاموش. چی تماشا دارید؟ فیلم تماشا داریم. کدام فیلم؟ تو بغیر از استاختای چیزی دیگه تماشا میکنی؟ درباره پلیسا داده. پلیس؟ نامش چیست؟ نجیب کمی خاموش می ایستادی. قسمتی پر هیجانش آمد. تنها نامش رو پرسیدم توبه. حامیان آرام شدی اکنون. وای فیلم. فیلمی بد نیست اما واقعی هم نیست. سردارشون حتی سلاح داشته نمیتواند. یگان عملیاتشون حقیقت نداره. ما در اصل کار چیها اثر میگذارونیم میدونیم. نجیب از برای خدا نغمه هایت رو پنهان کن. خوب یونجا در کجاست؟ نجیب تقا سلام. خوش باشی یونجا جانم. اجازت هست که با تو کمی صحبت کنم؟ نه. رفیق سرکمیسر، از سراغای داده شده کسی رو نیافتند. این خیلی باشد، با دیگر راه عمل میکنیم. امروز معلمه نوربانو با من زنگ زده بود. در مکتب دارو میفروخته ای؟ نه، تنها برای معلومات دادن ویتامین ها در قهوه خانه نزد مکتب بودم. برای فهمیدن فکری مردم. اجازت نامه دارید؟ برای چی؟ برای چی میشد؟ برای شناسایی کردن از ساختارهای لازمی. گیر این تلفن توست. به آنها زنگ زن و برای نآمدنت یگان بهانه یاب. جدی باش، فهمو؟ در یگان جا بابا خوری دعوت کن، فهمیدی؟ زود باش، فهمیدی؟ الو کارجان، چی حال داری؟ هیچ، یک کارم برا من نیروی تلفنم تمام شد. زنگ زدن نتوانستم. بعد از نیم ساعت در همونجا ما میخوریم. خانه تعیین شده. فهمان نباشد به مته بگو نیرو دهنده رو بیارد. خب تو باز دید مایلش. بسیار خوب. حاضر همراه با آن خانه تعیین شده می رویم. زود باش. خیز. نیرو دهنده را بیار گفت. مته آنکار جان. خیزه بچه تونج را دستگیر کردن. چی؟ تو از کجا میدونی؟ خبری رمزی فرستاد. نیرو دهنده رو بیار گفت. زود باش میگریزیم، آنها اینجا میارن. رفتیم. نام دارو هم عجیب بوده است. حجتهای درست می نماید اما در جای میخواستد این داروها رو فروخته نمیتوانی آنجا. این دارو نیست، این ویتامین است. فرق ندارد، درست نیست. آخر تو برای افتتاح شعبه نامده بودی. این سودا از کجا برآمد؟ نجیب تقا، من دارو نمیفروشم. چقدر که گفتم در بین جوانان سنجش گذرانیده ایستادم و من برای سنجش به اونجا رفتم. فهمیدید؟ این کارهای خیلی نمیشود یونجا. از همین یک دانه با من ده سنجیده بینیم. نجیب تقا، معده شما درد نمی کند. کمی درد میکند؟ پس این برای شما نیست. بهترش نچشید. خوب، میلش. حلیمه، گوش میکنم. حسیات ششم خانم ها خیلی قلیل است. بین حریفان نیستند. در این موضوع چی میگویی؟ شخص شبهناکمان با آدمی پول داده مانندی ندارد رفیق سرکمیسر. لیکن دوستانش بیشتر شبهناکند. از کجا فهمیدی؟ چون که پول دزدیده شده کم نیست. آخر آنها 3 نفرند. در این خیل حالت اصلا به دیگر هیچ باوری ندارند. اگر در بینشون یکون وابستگی دیگر نباشد. وابستگی؟ یعنی دوستانش برای او مهمترند؟ بله رفیق سرکمیسر. برای چی پرسیدید؟ حلیمه، ما نیز با آنها یگان بازی میکنیم. نقشه؟ شما این گمان بر شده را برید.
در درون دو گمانبر دیگر یاره‌دار شدند. پولها را مصادره کردیم. یاری تاجیلی را انتظاریم. حالشان چندان خوب نیست. خوب شده است سرکمیسر. ایستید ایستید. بله؟ کارجان و مهته چی خیلی؟ با تو چی؟ نابکار؟ خطای من. آنها نباید در اینجا می شدن. هر دو در درون داد و فیغان دارند. زاری کردند. یکیش را دستش و دیگرش را پای و قبرغه‌اش شکسته است. آنها در این احوال باید در کجا می شدند؟ ها؟ باید به خانه سری باغ می گریختند. به خانه سری باغ؟ به خانه سری باغ می رویم. می رویم. یونجا جان جای خوابت را تیار میکنم. تشکر یانگا جان. زحمت کشیدید یانگا. هیچ گپ نیه. مایلش شب بخیر. نجیب اینها را از خلطه یونجا یافتم. هیچ گپ نیه؟ مایلش چیزهای غیری عادی. از این در خلطه‌اش هزارها هست. شماره‌اش زیاد. حتی یک دو دانه سوزن دیدم. ببخشید همه پول‌ها یافت شدند. برای چی اینقدر پول کلان رو دزدیدید؟ برای خودمان ندزدیدیم. پس برای کی دزدیدید؟ درست است که 630,000 لیره دزدیدید. برای چی دزدیدید؟ پول را صرف نکرده اید، راست است مگر؟ ما رابین هودیم اپا. پولهای را میدوزیم که آنها حرامند. پس پول دزدیدتون رو چیکار میکنید؟ ما پول حرام را از صاحبانش دزدیده به محتاجان میدیم. آخر پولها در خانه تان بودند. بله اکا. مبلغ کمی را در غارت کردن استفاده میبردیم. باقی مانده‌اش را در نزد یک فوند خیریه میماندیم. برای چی پولهایتان را در بانک نمیمانید؟ آنگاه ما را میفهمند. مقدار پول هم زیاد است میدونید. پیشتر به این کار دست زده بودید؟ بله. این سال 12 بیناموس رو غارت کردیم. همه پولها را به بعضی مرکزهای خیریه دادیم. بعدم فهمیدیم که یکی از این فوندها پول ما رو خورده است. بعد پولی که به این فوند خیریه داده بودیم آن رو نیز غارت کردیم. برای چی؟ ما برای عبرت شود گفته جان ما رو به خطر میمانیم، غارت میکنیم. آنها باشند حرام خوران. پولهای داده ما رو کیف و صفا کرده خوردند. حالان که اینقدر پول رو ما برای آن دزدیدیم که کودکان فقیران و بینوایان خوانند. بعد آن رو چیکار کردید؟ به جای با اعتماد دادیم. به کجا؟ وقتی نماز بامداد پیش در حجره امام مسجد گذاشتیم. از کجا میدانه که پول در راه خیر سر شده است؟ سنجیده دیدیم. ما در این کار جدی هستیم. صرف برای همین ما یک ماه به استثنا 5 وقت نماز را در آنجا ادا کردیم. با امام رفیق هم شدیم. خدا راضی شد. پول را به جای زمین لرزه پاکستان بود کجا بود فرستادند از نام مفتیات. چی شد رفیق سرکمیسر؟
ба фикри ту ин ҳодиса хандаовар нест? сардор наҷибро ҳозир навсар мефаҳмам. на ҳамаи гунаҳгорон одамоне баданд. ҳалима, ҷавонҳоро дастгирӣ кардан лозим. хайр, ту пагоҳ қазияро ба прокурор расон ва ҳамин тавр ин парвандаро мебандем. дер шуд ҳалима, ту ҳам берав. итоат рафиқ саркамисар. اپای اونجا این ویتامین ها در حقیقت همه را دونو میکند. البته خیلی دونو میکند. نه خوب. بیایید نهاری تیار. وزیر اپا جان. الپرین الپرین جونکم یکون جدل میکنم. یکون تاتون یوری تاجیلی رو چکسنی زودتر. من جغ میزنم. دختر جان احوالش چه خیلی است؟ خواطر نشوید، نامش الپرین بوده؟ بله. احوال الپرین خوب است. حتی امروز جوابش میدهیم. ماده ضررآور و خطرناک استفاده برده است. معده‌اش را شستیم. سری وقت آوردنتون خوب شد. او را دیده میتوانیم؟ البته. ماده خطرناک گفته دکتر؟ بله. کدام نمونه؟ نمیدونم. اگر در خانه‌تان داروهای سخت تاثیر باشد و الپرین ندانسته یک چندتاش را خورده باشد، چون این تاثیر میکند، یا اینکه موادهای سخت تاثیر. مواد سخت تاثیر؟ بله. فکر میکنم که آمفتامین استفاده کرده است. آن همچنین تاثیر میرساند. داروهایی که از آنجا گرفتی در دست است؟ از کجا دونم؟ رفتیم الپرین رو بینیم. خودی آنجا در کجا باشد؟ الپرین جونکا بیشترکا. دادر جانم خوب هستی؟ زنک ایست آرام شو. کودک رو میخوری آخر. دادا شکر خدا که خوب هستی. بچم سحر در خانه اگون دارو خوردی؟ سرزنش نمیکنم گوی. ویتامین خوردم برای دونو شدن. از ویتامین های اپای اونجا؟ جانکم وعده بده که از امروزی بارد به اجازت پدر و مادرت یکان نمو دارو نمیخوری. وعده ده. خوش؟ مردانه. آفرین به بچه من. نجیب خوبم اپا جان رزق نشو. عصبی خورده است. پگاه در همین جا میخوریم. فهمو؟ فهمو. تو دیده نه؟ تو پگاه. دیوانه شدم. پایهایم به زمین نمیرسند. بیا نیازی. سردار
با دوستان شعبه زیدنجه سنجش کردیم. در ترکیب داروی دادهتان ماده های LSD و ماده سخت تاثیر یافت شد. مرحمت بشین. باوری دارید که ویتامین نیست. رفیقان شعبه آید سنجش داروها گفتن این نوع دارو را با جوانان 13-18 ساله برای عادت کناندن میدین. با مثل اکتازی؟ با پرگی نه، اما مانند آن. چی تاثیر داره؟ LSD انسان را با دیدن هر گونه خیالات میبرد. یعنی خیال های هرخلا؟ بله سردار. بعدی گذشت تاثیر قای کردن، سردردی وزنین و حتی بیهوش هم میکنند. خود دارو امفتامین دارد که در اول مثل دوپینگ تاثیر میکند و بعدتر ضررهای تباوت نشونده در معاینه سر پیدا میشود. تاثیر عادت کنی دارد؟ دقیق نمیدونم. اگر بردوام استفاده برده شود عادت میکنند. خوب میتوانی روی. تشکر. نه نیازی. لبای سردار. تاجیلا اجازت لازمه رو گرفته این رقم رو نظارت کنید. در یک هفته آخر با کدام رقم ها زنگ زده است؟ نشانه ها و در کجا بودنش رو دانستن میخواد. لازم باشد از یکی یاردم پرسید. اطاعت سردار. این رو باید نمیکردی آنجا. الو نجیب یونجا رفته است. رفته است آخر. نی خلطه‌اش رو گرفته رفته است. الپرین شکر خوب است. میلش تو دیدم. الو سردار کار رو بس کردن لازم. چخیل نمیشود. واقعی غیر چشم داشت روی داد. پسری نجیب تقوان پرسیده دارو خورده است. حالا در بیمارخانه. چرا این خیلی به اهمیتی کردی ها؟ چرا؟ آخر از من وابستگی نداشت. پس تو با چی کار می آیی؟ برای چی تو رو به استانبول آوردم؟ برای چی؟ برای چی تو رو به خانه مور فرستادم؟ نامی او را استفاده برده پینهانی کار بردم. میبخشی سردار، نقشه کشیده بیعقلانه بود. چی گفتی تو؟ بله در حقیقت بیعقلانه. خواه نخواه این کار روزی معلوم میشد. در نزد نجیب تقوا نمی بودم کار رو با آسانی پیش می بردم. چند بار به تو گفتم اما تو چنان احمقی که به گپای من گوش کردن هم نخواستی. من زبانت رو ریزه میکنم. تو که رو احمق میگویی ها؟ چخیل مرا تو خطاب میکنی ها؟ هیچ کار کردن نمیتوانی فهمیدی؟ من میروم. اگر عقلت باشد تو هم زودتر از اینجا دفع شو. چخیل میروی نابکار؟ کجا میروی؟ چرا تهدید میکنی؟ الو تیز و نابکار را بیاره تیز. انگوشتایش را ریزه میکنم. حلیمه میبرایم. بعد نظارت تکنیکی اون چیز معلوم شد؟ سردارم من برای همین را گفتن آمدم. رقم هایی را که یانجا تلفن کرده است روی خط کردیم. نتیجه؟ بسیار یک نتیجه عجایب برآمد سردارم. چی بوده است؟ سردارم حالتان خوب است؟ بله این کار رو انجام بخشید. بله اطاعت سردارم. سلاحات رو پرتاب. دستانت رو بردار و پشت سر. لابای سلجو در ایستگاه فهمو. دراشین.
درباره یونجا یکون خبر هست؟ بله سردارم. سلجوق زنگ زد. یونجا را در ایستگاه دستگیر کردند. ما رو تنها گذارید. خاله سونه ام رو با مانند مادر رحمتی هم دوست می‌دارم یونجا. میگویند که خاله نصف مادر است، اما خاله سونیا یعنی مادری تو از آن هم زیادتر بود. او نیز مرا دوست می‌دارد و مثل فرزندش. یعنی تو نیز خواهر من حساب می‌شوی. تنها یک چیز می‌پرسم یونجا. برای چی؟ به کارهایی که جواب دادن نمیتوانی دست مزن، چون که این کار دشوار است یونجا. حیات دشوار است. الپرین چخیل؟ چخیل بودنش را تو خوبتر میدانی. من برای هیچ چیز ندادم. خاموش. با تو سوال و جواب من تمام شد. اکنون با وجدانت سوال و جواب سر می شود. و عملیات حاضرید؟ رفیق سردار سر میکنیم. برای چی سر نکنیم؟ رفیق سردار بیماری الپرین شما ناتوب می نماید. کاری در نقشه باید اجرا شود و تأخیر نمیگذاریم. در اصل تو خود آماده ای؟ بله آماده‌ام. برای عملیات تیاری بینید. با دقت باشید. اطاعت رفیق سردار. امنیت اطراف تامین است؟ بله تامین است. برای گذراندن این عملیات آماده ای؟ این کار با تو موافق نیست؟ آماده ام رفیق سردار. کاری داره رو خوش ندارم. بگذار گفتی تو شود. بچه ها آماده باشید سر میکنیم. احتمال گروگان دارن. چون این معلومات داریم. و معنای در برابر خشکتر هم میسوزد کار نمیکنیم. با دقت باید باشیم. همه امکانات ها را استفاده باید بود. آماده ایم سردار. دروید گفتید میدروید. خوب برادران. نباشد سر میکنیم. بیشرف ها می آیند. سلاح را از او دور نکن. یخدان را کش. آماده باشید سر میکنیم. بپیش. بمب گازی پرتافتن. کنیدور پرتاب. گیر. کاش که سرکمی سریگیت اینجا می بود.
дарро кушоед, полис! خودتون کشوید افلاس ها. کمی درای سرانی پرلیستان. گذر. نقاب دارم. عقاب آماده نشستن است. کیپسا وارد بشود. آماده. عقاب برای از تریزه در اومدن پرواز میکنه. چرخانی کنید دهیش و بیش بپرانم. در اومدیم. این راحت را پرتو. Simos atropato! Marto, vagana sarà proposto in Marto! Bazono! Dato babolo! Shot! Dato atropasi sarko! وضعیت چگونه است؟ عملیات تمام شده سردار. گروگان دارم؟ بله رفیق سردار تحت نظارت. حاضر همتان با آسمان میپرید. چی شد بچه ها؟ تمام شده نه؟ آخه رفیق سرکمیسر این چی کاری کردهتون؟ باید همه احتمال ها را به نظر می گرفتید. ببخشید بچه ها. اگر این مشنه و حقیقت می بود خدا نشان دهد همتون به هوا می پریدید. سردارم مرا می شنوید؟ سردارم باش چه بود؟ سردار چی شد؟ رفیق سردار Barda. Yürüdü. Yürüdü. چی موقع؟ سردارم ناگهان رفتید. نمیدونم با او چی شد. یاری تاکید را جه زدید. سردارم